سلام. توی این ویدیو با آموزش فعالسازی سکیور فولدر در گوشی‌های سامسونگ در خدمت شما هستم. اول از همه وارد بخش تنظیمات میشیم و از قسمت سرچ کلمه امن رو سرچ میکنیم یا پوشه امن یا سکیور فولدر رو انتخاب میکنیم. پوشه امن رو میزنیم، ادامه رو میزنیم، اینجا هم ادامه و منتظر میمونیم تا پوشه امن ما ایجاد بشه. بعد از اینکه پوشه امن ایجاد شد یا سکیور فولدر ایجاد شد و انجام شد رو میزنید. از بین این رمزها یکی رو انتخاب میکنید، اثر انگشت خودتون رو هم میتونید اضافه کنید و میتونید به جیمیل خودتون هم اون رو متصل کنید. حالا امن من بالا اومد، اما تا زمانی که گوشی رو قفل نکنم پوشه امن من باز هست. برای اینکه بخوام این قابلیت رو فعال کنم که با هر بار خارج شدن پوشه امن من هم قفل بشه، بعد بیام داخل منوی همبرگر رو بزنم، تنظیمات رو بزنم، قفل خودکار پوشه رو امن رو بزنم، هر بار که برنامه رو ترک میکنم رو بزنم و حالا درست شد که استفاده از وارد میشم. اگر سوالی هست داخل کامنت از من بپرسید. لایک و فالو یادتون نره.